السلام علیکم در چنل ما خوش آمدین. امید مونم که جور باشین، خوش باشین. امروز یک ایرانی رسیپی قرمه سبزی را شیر منم. بسیار خوب شمده بود. امید مونم که شما هم ارد خانه خود تیار منید. من از این رسیپی چند دنا بیسیک مساله است که ایرانی ازاد مرچ مساله والا خوراکان نمیخورن. گوشتی گوسفند یا لم، سالت یا نمک، زردچوبه یا turmeric پاودر، بلک پیپر یا سیاه مرچ سیاه، کوریاندر یا دنیا پاودر، جینجر گارلیک پیست یا لسن ادرک پیست، سینمن چندنا استیک شسته. और قرمه سبزی من 10 پک است من تیار گرفتم. شما هم تیار بگیرین و تیار کردنش آسان میشه. और یک دانه درمیانه پیاز. خشک لیمون یا لیمو را انداخته تقریبا ایگو 5 منت وری خوب سرخ کنین تاکه امو خام مزه گوشت تم بره اور تمام مساله قد گوشت که است تمام شی من یک دیگه خود جذب شونه. علی تقریبا 1 لیتر آب بندازین. در مطابقی کوکر از خود خوب امو قدر بلین که گوشت پخته شونه. من پریشر کوکر از ما یک 15 منت بعد ما که واس کردم گوشت پورا نرم شده بود. ما امو خز دیر بسم کم شیر سرخ کن پخته کن که آوشی کم بری خشک شنو. ریڈی میڈ قورمه سبزی که من 10 بود سر شواس کده من ازی خالی کنین شیر قد قاشق شور بدین. سبزی را قد گوشت آردوشی برای 10 منت دیگم کم سرخ کنین. مزدار قورمه سبزی ایرانی والا تیاره. مزیدار قورمه سبزی تیاره. قد چاول یا قد نان قد آردوش کلو خوب مزه میده. امید منم شما ایره در خانه خود ترای منین اور از پورا فیملی بخیر خواد تعریف شما کرد. از فیدبک شما ما بسیار زیاد خوشحال میشم. اگر در چنل من نو هستین خود ضرور سابسکرایب کنین، لایک کنین اور قد دوستای خود شیر کنین. بسیار زیاد خیال خوب بلین. تا دیگه دفعه خداحافظ.